بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک بار دیگر به تمام خواهران عزیزی که در درس زوم با ما هستید و اینچنین به تمام عزیزانی که بعداً ما را در یوتیوب یا در تلگرام دیگر شبکه‌های اجتماعی انشاءالله می‌بینید. امروز با هم در درس اخلاق یکی از موضوعهایی که کی هاست الکی زیر خاک شده است، یا گفتم اخلاقی که مردم زیر پا کردند و دیگر فراموش کردند که خاکساری چی هست. درباره خاکساری صحبت میکنیم. میبینید که چگونه خصلتی هست و انسان را چقدر شریف و عزیز میگرداند. و خاکساری انسان هایی که حتی در حقیقت پایان هستند، اگر خاکساری حقیقی را پیشه کردن تاج سر مردم میگردند. مؤلف چون همیشه در اول یا سرآغاز حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم را می آورند که حدیث از ابو هریره روایت است که پیامبر میگویند ما نقصت صدقه من مال ولا زاد الله عبدا بعوف الا عزا ولا تواضع احد لله الا رفعه الله. هرگز مال شما از صدقه کردن کم نمی شود. این فکر را از خیال خود بیرون کنید. من دادم فرزندم چی می شود؟ من دادم خانه ام رو که بتون می کند؟ من دادم فردا چی می خورم؟ نگویید. من نقصه اصلا کم نمی شود. مال شما از دادن به دیگران، از خیر کردن می دهی، باز پروردگار وعدهش هست چند مراتبه به تو بر می گرداند. و این چونین وقتی کسی رو میبخشی تو قادر هستی که از او انتقام گیری. علل خصوص خواهر و برادر مسلمانت، خویش و تبار نزدیکت، تو میتوانی همان گونه که آنها به قلب تو کارد زدن به آنها کارد زنی. تو میتوانی همان گونه که آنها تو رو بی آبرو کردن بی آبرویشان کنی. ولی تو میگویی من به خاطر الله گذشت کردم، من به خاطر الله آنها را بخشیدم. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند عزتی تو زیاد می شود. هرگاهی که تو کسی رو میتوانی ولی بخشیدی، میتوانی مثل او بد باشی، بد اخلاق باشی، ولی گفتی من او رو بخشیدم، دنیا جای انتقام نیست، من هم از اهل انتقام نیستم، به خاطر الله بخشیدم تا بخشیده شوم، عزتی تو زیاد می شود. عزتت در نزد خالق یگانه، عزتت در نزد آنهایی که بالای تو ظلم کردند. ولا تواضع احد لله الا رفعه الله. و کسی به خاطر الله خاکساری نکرده است مگر اینکه الله قدر او را بالا برده است. هر باری که تو خاکساری میکنی، جای تو بالا نشستن است پایین می نشینی. جای تو لباس های خوش رو پوشیدن است تو لباس های خاکسارانه می پوشی. جای تو بلند گفتن است تو پست می گویی. جای تو سر بالا کردن است می گویی سر من خم است. هر باری که از آن درجه که خود را می پنداری خود را پایان گرفتی، به خرد و کلان حقش را دادی. این وعده پیامبر از خداوند عزتی تو را زیاد می کند. رفعه الله، تو را بالای مردم بالا می کند. در دوامش مؤلف می گویند انسان عاقل تواضع یا خاکساری را، خاکساری خاکی بودن، خود را پایان دانستن، بالای دیگران کبر و کتگی نکردن، دیگران را از خود پایان ندانستن است. هر بار برای عاقل واجب است که خود را همیشه خاکسار گیرد و تکبری را، خود را بالا گرفتن و مردم را پس شماریدن را دور کند. و خاکساری چون تو را بالای مردم میکند، عزت تو را بالا میکند، برای تو حتمی هست که این بالا بودن را که فطرت هر یک انسان میخواهد عزیز باشد، با آبرو باشد، خاکساری را با این اخلاق یا گفتیم با این فضیلت هایش ترک نکن. اما در دوامش میگویند خاکساری دو نمود است. یک نمود خاکساری که خیلی خوب است، بهترین است، اخلاق حمیده هست. دوم نمود خاکساری که مذمت شده است. خاکساری که خوب است، تو
خود را بالا گرفتن را و مردم را پایان شماریدن را، مردم را حقیر دانستن و از خود پس دانستن را ترک میکنی. نه خود را از مردم بالا میدانی، پول من زیادتر است، علم من زیادتر است، خانه من کشاد و کلانتر است، من فرزندای زیاد دارم، من شوهر خوب دارم یا من زن خوب دارم، پدری من این است آن است. نه، خود را از کسی بالا نمیگیری اگر چی داشته باشی، اگر چی داشته باشی. و این چونین مردم را اصلا به خاطر زندگی پایانش، به خاطر اینکه چهره زیش دارد یا به خاطر اینکه عموما از تو نقصان و کمبودی دارد پایان نمیدانی. این بهترین خاکساری هست که خود را بالا نگرفتن و مردم را پایان نشماریدن. اما خاکساری که مذمت شده است، خاکساری کردن به خاطر دنیا به اهل دنیا، این را ما تملق هم میگوییم، خوش آمدگویی هم میگوییم، کفکوبی زدن به ظالم هم میگوییم. به خاطر دو تنگ پول دنیا، به خاطر اینکه تو را به جای به کار بگیرن یا منصبت را از دست ندهی یا اینکه فرزندی تو را به جای قبول کنند، عموما به خاطر دنیا نزدیک کسی خودت را پست میشماری، به او خوش آمد میگویی، به او تعظیم میکنی، خود را بیچاره میگیری. این ذلت است، این خاکساری نیست. چون تو به خاطر دنیا در نزد یک نفری که کمی از تو زیادتر یا آبرو دارد یا پول دارد سر خود را خم کردی. این شرمندگی هست. این شرمندگی هست که متاسفانه ما این را انسانیت امروز میگوییم و این را ما پیشروی میگوییم. قرصق زدن، رقص کردن، دست به پیش و تعظیم کردن در نزد منصبداران و در نزد ثروتمندان را و تواضع کردن به خاطر الله به یک برادر مسلمان را میگویم نه، این کار خوب نیست. مسلمان باید عزت داشته باشد. عزت باید در نزد فاسق و در نزد منافق کافر داشته باشه، در نزد مسلمان دیگر باید سری خم داشته باشه. در دوامش میگویند انسان عاقل اصلا تواضع را یا گفتیم خاکساریه که خود کبر را از خود دور کردن و مردم را پایان شماریدن است، آن را ترک نمی کند. اما خاکساریه که به خاطر دنیا هست در نزد مردم، یا ما میگیم خوشامدگویی، خوشامدگویی تملق کاری را همیشه ترک میکند تا که شرمنده نگردد. در دوامش میگن عمر ابن خطاب گفته بودند هر انسانی که به خاطر الله خاکساری میکند حکمت او بالا میشود، او انسان حکیم میشود، از سخنهای او در و مرجان میریزد. برای همین خاکساری را انتخاب کن تا الله تو را به این خاکساری برساند. و انسان خاکسار در نزد نفس خود کوچک است، خود را همیشه کوچک میگیرد. من چی هستم؟ من کی هستم؟ من یک گناهکار هستم. من یک انسانی هستم که اگر الله دستم را نگیرد من گمراه شده میروم. انسان خاکسار خود را همیشه کوچک میگیرد، ولیکن در چشم مردمان او بزرگ می شود. هر قدری که خود را پست شماریدی از جهت اینکه اصلا من آدمی گناهکار هستم، اگر پول و مال داشته باشم هم این فضل الله هست، اگر چهره زیبا داشته باشم این فضل الله هست، اگر فرزند زیاد داشته باشم این نعمت الله هست که یگانه از اینها به دست من نیست. هر وقتی که خود را کوچک شماریدی در چشم مردم تو بزرگ می شوی. اما برعکس این، هر باره که انسان خود را از مردم بالا گرفت، کسی مثل من علمدار نیست، کسی مثل من فرزندهای پولدار ندارد، خانه کسی مثل خانه من نیست، ماشین من را ببینید. هر کسی که خود را از مردم بالا دانست خداوند او را زیر زمین می کند. برای همین هر باره که تو تکبر را به خود پیشه گرفتی در نزد خود بزرگ هستی، در چشم مردم کوچک هستی. اگرچه مردم تملق و خوشامدگویی به چهره‌ات میکنند، به مرگ تو همه شاد هستند، همه خرسند هستند که این یک متکبره که بالای سری ما جباری میکرد الحمدلله از بین رفت. در دوامش میگویند انسانی خاکسار قدرش بالا هست و خواه و نخواه وقار دارد.
اگرچه خود را خاکسار گیرد هم مردم او را احترام میکنند و در بین مردم مثل شخص عادی نمیگردد. و در دوامش میگویند ما دو نمود خاکساری داریم، و جز خاکساری بهترین و بدترین باز دو نمود دیگر خاکساری داریم. خاکساری بنده در نزد پروردگارش. خاکساری با پروردگار این است که وقتی نماز میخوانی، قرآن میخوانی، روزه های نافله میگیری، تو میگویی خدایا این توفیق تو هست که من اینها رو انجام داده ایستادم. نمیگویی که فلانی الان خواب است من نماز خوانده ایستادم، مردم الان در تویان من باشد روزه دارم. نه، این عجب است، این خودپسندی، خود بالاگیری هست. بجای اینکه تکبر کنی یا با قلبت خود را تعریف کنی که ببین من چی کارها کرده ایستادم، میگویی خدایا اگر توفیق تو نبود من از جمله گمراهان بودم. خدایا این توفیق تو هست که نصفه های شب با تو راز و نیاز میگویم. خدایا برایت شکر که مرا از بنده های نمازگزار قرار دادی. برعکس هر عبادتی که میکنی به خود نمیبری، میگویی خدایا از جانب تو است و همین گونه خداوند تو رو همچون ولی انتخاب میکند. از بنده های مقرب الله میگردی. هر باره که عبادتت را، خوبی هایت را، خالصی هایت را به خود رابطه ندادی که این حرکت من است، جهد من است. نه، این از طرف الله یگانه است. و این چونین خاکساری دیگر، خاکساری خود را پست شماریدن در نزد مردم و گفتن که فلانی گناهگار است، شاید من گناهم از او بالاتر باشد، شاید او توبه نصوح کرد و بخشیده شد، خداوند توبه مرا نبخشیده باشد. در مسئله گناه، در مسئله بخشیده شدن همیشه خود را از دیگران پایان می‌داری و هرگاه گناه را دیدی میگویی شاید از این بدترش را من انجام دادم. هرگاه کار ثواب را میبینی میگویی چرا من از این زیادتر را انجام ندادم. در دوامش میگویند الله وقتی در سوره انبیا میگوید و کانوا لنا خاشعین، معنایش این است که متواضعین، بنده های من در نزد من خاکسار هستند، سرهایشان خم است و خالصانه مرا عبادت میکنند. و میگویند انسان عاقل از کبر همیشه دور می شود و این خصلت مذمت کرده را ترک می کند. به کسی تکبری نمی کند و خود را از کسی بالا نمی داند. خود را از کسی بالا نمی داند. در دوامش میگویند هر کسی که خود را از دیگران بالا دانست، معنایش این است که دیگران را حقیر کرد، دیگران را از خود پایان دانست، دیگران را بیچاره دانست که این طغیان است، این جباری هست، این الکی ظالم بودن هست. و چیزی دیگر میگویند، من از یحیی ابن خالد میگویند انسانی شریف، انسانی با عزت، انسان عزیز هرگاهی که علمش زیاد شد خاکسار می شود. انسانی پست و بد اخلاق هرگاهی که علمش زیاد شد کبرش بالا می شود، از دیگران خود را بالا گرفتن می داند. و می گویند بدانید وقتی شما خاکسار گشتید جلب محبت می شود، در قلب مردم جای می شوید با خاکساریتان و این چونین بدبینی ها از بین می رود. و این چونین ثمره خاکساری این است که محبت افزوده می شود. همان گونه که قناعت داشتن، به کم صبر کردن به انسان راحت می بخشد، خاکساری به انسان شرف می بخشد. محبتی که به خاطر خاکساری مردم به شما پیدا می کنند، به خاطر نه مال و نه زیبایی و نه چیز دیگرتان پیدا نمی کنند. شما فقط با خاکساری، با اینکه مردم را پس نمی بینید، خود را از دیگران بالا نمی بینید، محبت را می توانید به خود جلب کنید. و می گویند چگونه یک انسان می تواند خاکساری نکند؟ چرا تکبری می کنی؟ خودت از چی ساخته شدی؟ و چگونه از دنیا می روی؟ در شکمت چند کیلو و چقدر نجاست است؟ اگر در یک روز یک بار به حاجت خانه نرفتی حالت خراب می شود. اگر در یک روز یک برده نان نخوردی افتیده میمانی. پس چرا این تکبر؟
در حالی که تو همیشه نیاز به خوردن داری، نیاز به حاجتخانه داری، نیاز همیشه به چیز محتاجی. پس چرا خود را تکبری و خود را گویا که بی نیاز هستی به دیگران نشان میدهی؟ در دوامش میگویند انسان‌های خاکسار خودنما نیستند. انسان‌های خاکسار در بین مردم نمودار بودن را بد می‌بینند و هر کسی که به خاطر الله گفت من این لباس را نمی پوشم در حالی که می تواند بپوشد، خداوند روز قیامت، حدیث در ترمذی هست، میگوید بنده من تو به خاطر من، به خاطر خاکساری برای من این لباس را که می توانستی بپوشی، گفتی نه من این لباس را نمی پوشم، من از اهل قیمت پوش ها نیستم. خداوند میگوید از این لباس های جنت کدامی آن را بخواستی بپوش، کدامی آن را بخواستی بپوش. انسان خاکسار در بین مردم من چی پوشم و به لباس من مردم نگاه کنن نمیگوید. انسان خاکسار از لباس و از خوردن و از خانه و از در خود برای مردم اصلا تعریف نمی کند. او پنهان بودن را دوست می دارد. او از چشم دور بودن را دوست می دارد. و می گویند حسین ابن علی، نبیره پیامبر، نبیره ریحانه پیامبر، فرزند فاطمه، 12 بار می گویند یا 10 بار حج کرده بود پیاده، در حالی که در اطرافش مریدانش زیاد بودند. او گفته بود من به عبادت الله قدم زنان می روم، بگذار پایهایم گردآلود شوند، خسته شوم، ولی من دوان می روم، نه در بالای شتر. در دوامش می گویند انسان‌های بهترین آنهایی هستند که آنها می توانند خاکساری نکنند، دارنده هستند اما خاکساری میکنند. و این چنین انسان‌های بهترین آنهایی هستند که دارا هستند، قدرت دارند، بپوشند، بخورند، ولی زهد را انتخاب میکنند، خاک زندگی کردن را انتخاب میکنند. و اینها هر باره که برای خود تواضع یا خاکساری را پیشه گرفتن، کبر در داخلشان پایان شدن میگیرد. و وقتی که کبر از تو رفت، تو دیگر از بهترین بنده های الله هستی. و کبر چگونه از تو می رود؟ وقتی خود به خود، وقتی تنها ماندی من این دارم و آن دارم، این کردم و آن کردم نمیگویی، گناه های خود را به خاطر می آری، کمبودی و نقصانهای خود را به خاطر می آری و در نزد پروردگارت می گویی الها من شرمنده‌ام، من شرمنده هستم که عبادت خوب نکردم، بنده خوب نبودم. در دوامش می گویند بدانید که بدبینی را به شما کینه و عداوت را تکبر شما جلب می کند. چقدر که خود را تعریف کردید، از دیگران بالا دانستید، من دارم و دیگران ندارد گفتید، بدبینی مردم بالای شما زیاد می شود. پس وقتی گفتید چرا این نزدیکان من مرا بد می بینند، شاید بالایش متکبری می کنید، شاید خود را بالا از او می دانید. و این چنین برعکس این محبت را خاکساری شما جلب می کند. چی با خاکساری با چهره کشاده صحبت کردن، اگرچه قدرتت باشد هم بعضا ساکت بودن و اگرچه سرت بالا باشد هم سر خود را در نزد عزیزان خود خم کردن. و سبحان الله یک زمانی هست که سر ما همیشه در نزد کدام ظالمان خم است و برادر خود حتی بعضی ها سلام دادن را پستی می دانند. عزت نفس میگن. عزت نفس این نیست، این ذلت نفس است. وقتی به برادر خود سلام دادن را تو روا نمیبینی، نزد ظالم چرقد میشوی، دست به بر و فراموش کردی که دنیا فقط دنیای دو روزه نیست. همه اینها در نزد پروردگار و در نزد بنده های صالح الله جواب دارد. در دوامش میگویند انسان با عقل وقتی انسانی پیر را میبیند، یعنی سال خورده را میبیند، میگوید این انسان چقدر زیاد از من نماز خوانده باشد، روزه داشته باشد، این از من کلانتر است، عبادتهایش هم کلانتر است.
وقتی انسان‌های از خود پایان را می‌بیند می‌گوید این هنوز به سن من نرسیده و گناهایی که من کردم این بیخبر است، گناهی این از من کمتر است. وقتی کسی را می‌بیند که هم سن و سال است او می‌گوید این برادری من است، نباید من خود را از این بالا گیرم، نباید این را پایان دانم. و می‌گوید من همیشه دیدم آنهایی که دیگران را حقیر می‌دانند، بالای دیگران تکبر می‌کنند، به بلای گرفتار می‌شوند که در نزد مردم شرمنده گردند. و میگویند در ما حدیث پیامبر است که کبریا، خود را بالا گرفتن، این صفت پروردگار است. هر باره که تو دست زدی به این صفت پروردگار، پروردگار خوار و ذلیلت میکند، تو را پایان میکند. و خاکسار بودن یک نفر را از لباسش نمیشناسید. بعضا لباس ها خاکسارانه، زبان ها در بالای مردم است. این را مسخره میکنند، به او خنده میکنند، به او با چشم تحقیر نگاه میکنند. خاکساری در اخلاق است، خاکساری در نگاه است، خاکساری در رفت کلام است. کسی را دیدید نشسته است فقط از تعریف خود، دارایی خود صحبت میکند، یا از پدر و مادر خود یا گفتیم از فرزندان خود برای شما تعریف میکند. اگر چه لباس خاکی داشته باشد، هم در خانه خاکی زندگی کرده باشد، هم یک متکبر است. وقتی دیگران را مسخره میکند یا گفتیم فلانی مثل من فرزند ندارد یا مثل من این و آن ندارد میگوید. پس خاکساری را با چهره خود، با لباس خود، با معامله خود، با سر خم خود باید اثبات کنیم. اما دانسته باشد خاکساری باید لله باشد، برای الله باشد. برای مردم خاکساری نکنید. برای مردم خاکساری کردن ذلت است. برای مردم خاکساری کردن و سرخم کردن و دست کسی را از روی او دیگر به من زیادتر پول دهد و منصب دهد گفتن، بوسیدن و چرخت شدن ذلت است، بردگی هست، شرمندگی هست در دنیا و آخرت. به خاطر الله هر چیزی که داریم باید، اگرچه دارم هم باز من خاکی و بیچاره و این انسان شاید در نزد الله قدرش از من بالا باشد، گویان باید خاکساری کنیم. اما وقتی خاکساری گفتیم عزیزان، این نقطه اساسی است. خاکساری به بنده های الله، به آنهایی که خویش و تبارت آنند، مؤمنان هستند. نه اینکه خاکساری به کسی که دین ندارد، منافق است، بالای سری تو می آید، تو را دشنام میکند، تو سرت را خم میکنی میگوی خاکسارم. این ذلت است، دفاع از خود از اسلام است، سر بالا کردن. و همیشه در قلب من الله هست و در قلب من ایمان است و من با ایمان خود بالای همه اینها در نزد پروردگار قدرم بالاتر است. گفتن این از ایمان است. یعنی خاکساری را باید مؤمن و بنده های مؤمن الله بکند، نه اینکه نزد دشمنان الله خاکسار باشیم و در نزد بنده های مؤمن الله سری خم داشته باشیم. پس این بود درباره خاکساری که خیلی گفتم یکی از خصلت های تگ خاک یا زیر خاک شده است. میبینید که مردم میخواهند با خود را سلفی کردن و با خسرو پوشیدن و ماده پوشیدن و کار دیگر نظر مردم را به خود جلب کنند. اما محبت مردم را، نظری که پر از محبت است، همانی هست که همیشه خاکسار است. در بعضی جماعت ها بعضی نفرها را میبینید لباس های خوشرو پر از طلا و زر و زیور در بالا نشسته صحبت میکنند. اما یک نفر را میبینید که در خدمت مردم است، در خوراک کشانیدن و به مردم خدمت کردن، محبت آن خدمت کننده در قلب ها جای می شود. روزها از پیش نظر شما نمی رود. آن همه متکبرانی که خوشرو پوشیده و خوشرو صحبت میکنند، بجز بدبینی و نظرهای پر از حسد به طرف آنها چیز دیگری نمی رود. پس با خاکساری می توانیم قلبها را کسب کنیم، نه با پوشیدن و با تعریف کردن و با ریاکاری. این بود درس امروزه اخلاق. الله از عمل کننده گرداند. خواهران عزیز، انشاءالله درس دیگر باز